شرایط درآمدزایی از یوتیوب خیلی سخت‌تر از قبل شد. این ویدیو اختصاص داره به کسایی که بخوان تازه یوتیوب رو شروع کنن یا همین الان شروع کردن یا یک کانال مانیتایز دارن و هر سه دسته اینا تحت تاثیر آپدیت یوتیوب قرار میگیرن. این ویدیو رو تا آخر ببینید تا متوجه بشید شرایط درآمدزایی از یوتیوب جدید چقدر هستش، از کی اعمال میشه و چه تأثیری روی بچه‌ای که چه الان چنل مانیتایز دارن چه بخوان بعداً به درآمد برسن داره. سلام، من محمدم، کانال یوتیوب خیلی خوش اومده. تقریبا 17 ساعت پیش یوتیوب اعلام کرد که داره توی 3 تا بخش آپدیت هایی رو میده که این آپدیت ها قرار تغییرات عجیب و غریبی رو توی مانیتایزیشن ها و درآمدزایی از یوتیوب داشته باشن. توی سایت ساپورت گوگل اگه برید یا اینو توی گوگل سرچ کنید میبینید که خود یوتیوب یک مقاله رو داده تحت عنوان تغییرات برنامه درآمدزایی از یوتیوب و از اول فوریه 2027 که تقریبا میشه گفت 12 بهمن ماه، یعنی تقریبا 6 ماه دیگه یوتیوب قرار یه سری تغییرات رو بده که این تغییرات قراره چه محتوای شورت ویدیو چه محتوای لانگ تحت تاثیر قرار بده و همینطور 3 تا آپدیت جدید داره. یکی پریمیوم های یوتیوب هستش، یکی درآمدزایی از کانال های شورت ویدیو و فرصت های جدیدی که داره ازش خلق میکنه و سومی هم کلا آپدیت شرایط مانیتایزیشن. شرایط مانیتایزیشن کلاسیک، اون چیزی که ما قبلش داشتیم این هستش که شما اگه بخواید توی لانگ ویدیو یک کانال بزنی به درآمد برسی باید 1000 تا سابسکرایب داشته باشی و 4000 ساعت واچ تایم محتواهای لانگت. برای شورت ویدیو هم به این صورت بود که در طول 3 ماه یا 90 روز گذشته شما دوباره باید همون 1000 تا سابسکرایب داشته باشی و 10 میلیون ویو واجد شرایط یا انگیج ویو داشته باشی تا بتونی مانیتایز بشی و درآمد کسب کنی از اد رونیو یا همون تبلیغ گذاشتن روی ویدیوهاتون. اما این قرار تغییر کنه. چه تغییری با هم ببینیم. من پیشنهاد میکنم انتهای این ویدیو خودتون مجزا هم چه مقاله رو ببینید چه خود ویدیو یوتیوب کریئتورز رو ببینید و این دوتا رو مجزا خودتون هم یه چک و بررسی بکنید. اما اتفاقی که داره میفته همین سه تا آپدیتی هستش که قدم به قدم تو این ویدیو کل اون تحلیل و معرفی که چنل خود رسمی یوتیوب کرده رو براتون انجام میدیم. خب با هم ببینیم ویدیو چنل رسمی یوتیوب رو. YouTube Partner Program. If you're a creator who's currently in the program, you'll need to review and accept new terms by January 31st, 2027 to keep earning. If you're a creator who's looking to apply to the program, there are new eligibility requirements you'll need to know. همونطور که دیدید گفته شما اگه یه کریئتور یا یوتیوبر جدید هستید شما باید یه شرایط جدید رو قبول کنید و اگه یوتیوبری هستید که نه مانیتایز هستید اول 29 ژانویه براتون یک تاییدیه توی کانال یوتیوبتون یا حساب ادسنستون میاد که اونو باید تیک بزنید تا بتونید درآمدزاییتون رو ادامه داشته باشید. یعنی شرایط داره برای همه اعمال میشه. There are also changes to the way the Shorts creator pool صداش رو قطع کنم. و اینجا خود یوتیوب میگه که 3 تا تغییر داریم علاوه بر این. یکی پریمیوم لایت هستش، یکی درآمدزایی از شورت ویدیو هستش که همین رو قرار تغییر کنه. اما بریم سراغ قسمت اون شرایط درآمدزایی که احتمالاً بخش مهمتری هستش و بعدم بریم سراغ پریمیوم و اون درآمدزایی از شورت ویدیو. First, we're updating the YouTube Partner Program entry requirements that unlock ads and premium revenue sharing for new creators. While YouTube has grown to billions of monthly viewers, the YPP entry thresholds have remained mostly unchanged. To reflect the growth of YouTube, starting February 1st, 2027, entry thresholds for new creators are 1,000 subscribers and either 8,000 qualified watch hours in the last 12 months or 20 million qualified shorts views in the last 90 days. Grown to billions of monthly viewers, the YPP entry thresholds have remained mostly unchanged. To reflect the growth of YouTube, starting February 1st, 2027, entry thresholds for new creators are 1,000 subscribers and either 8,000 qualified watch hours in the خب همونطور که متوجه شدید اون شرط 1000 تا سابسکرایب برای یوتیوبرهای جدید باقی مونده ولی توی 12 ماه گذشته تا توی یک سال اخیر باید 8000 ساعت واچ تایم کسب کنن و بهم میگن واچ تایم کوالیفاید. یعنی چی واچ تایم کوالیفاید؟ منظور این هستش که ویدیوهای پرایوت شما حساب نمیشه، ویدیوهایی که دیلیت کردید حساب نمیشه، بعضی از ویدیوهای استریم حساب نمیشه و فقط ویدیوهای پابلیک یا منتشر شده توی چنل که لانگ ویدیو هستن برای واچ تایم مد نظر قرار میگیرن. برای شورت ویدیو چی؟ the last 12 months or 20 million qualified shorts views in the last 90. برای شورت ویدیو هم میگه 10 میلیون ویو 20 میلیون ویو شده در طول 90 روز گذشته که باز هم اون ویو باید کوالیفاید باشه و تایید و وریفای یوتیوب رو داشته باشه. یعنی باز شورت ویدیو هایی که
شاید پرایوت کردید، دیلیت کردید، این اصلا حساب نمیشه و شورت ویدیو پابلیک و فعال در 90 روز گذشته رو مد نظر قرار میدن. Next, to earn ads and premium revenue share for shorts each month, creators will need to maintain 10 million qualified shorts views over the last 9th month. Creators will Next, to earn ads and premium revenue share for shorts each month, creators will need to maintain 10 million qualified shorts views over the last 90 days. If your business is already seeing similar shorts views, this change is unlikely to impact your earnings. Importantly, this update will not impact your overall YPP status. نکته بعدی که داریم که بعد از اینکه واجد شرایط شدیم، چه برای شورت ویدیو چه برای لانگ ویدیو، اگه شما اون شرایط مثلا 8000 ساعت رو از دست بدید یا 20 میلیون ویو رو از دست بدید، خود یوتیوب گفته که تا اون شرایط کلاسیک کانال شما مانیتایز قرار میگیره و دیمانیتایز نمیشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا من به هر سختی که شده به اون 8000 ساعت رسیدم یا به اون 20 میلیون ویو رسیدم. حالا یه ماه 2 ماه گذشته اون 20 میلیون ویو من مثلا رسیده 12 میلیون یا اون 8000 ساعت من شده 7000 ساعت، 6000 ساعت، یعنی از اون عدد اومده پایین‌تر. آیا چنل ما اینجا مانیتایز میمونه یا نه؟ بله، چنل شما تا وقتی اون 4000 ساعت رو داره رعایت میکنه یا 10 میلیون ویو کوالیفاید رو داره رعایت میکنه مانیتایز هست، ولی برای رسیدن به مرحله اول مانیتایزیشن انگار یک سختی بیشتری رو لازمه طی کنید. انتهای ویدیو رو تحلیل و جمع‌بندی که میخوام برای یوتیوبرای به خصوص تازه کار و اگر حتی چنل الان داریدم مانیتایز هستش بکنم و حتما ببینین. ولی قسمت آخر این ویدیو مربوط پریمیوم هستش که اون رو هم ببینیم و بریم سراغ راهکار یا کاری که ما باید انجام بدیم. حالا We're expanding Premium Lite to all countries where Premium is available. Premium Lite offers ad-free, offline, and background viewing outside of music and shorts. For creators, this means bringing in a more leaned-in viewer audience that can actively contribute to your subscription earnings. یوتیوب تمرکزی که داره میکنه تو این تغییرات روی 2 تا بخش خیلی مهمتر هستش. یکی درآمدزایی از شورت ویدیو و فرصت‌های شورت ویدیو رو بخواد بیشتر کنه که آدما تمرکز کنن روی شورت ویدیو، و مورد دوم پریمیوم خریدن رو رواج بده، چون درآمدی که احتمالاً از پریمیوم داره درآمد به شدت قابل توجه و شیرین‌تر و البته راحت‌تری هم برای خود یوتیوب هستش و میخواد تمرکز یه سری از یوتیوبرها رو ببره سمت پریمیوم فروختن. حالا نکته‌ای که وجود داره واسه ماهایی که داخل ایران فعالیت می‌کنیم یا اصلا کامیونیتی فارسی هستیم، اصلا پریمیوم منطقی نیست و اصلا به درد ما نمیخوره. ولی میخوام 3 تا تحلیل رو دقیقاً بهتون بگم، یا 3 تا تغییری که الان باید توی ذهنتون باشه و انجام بدید. نکته اول، مهمترین چیزی که الان باید در نظر قرار بدین این که سعی کنید توی 6 ماه آینده کانالتون مانیتایز کنید. یعنی شاید بگم الان آخرین فرصتی هستش تو این 6 ماه که شما بتونید با اون شرایط قبلی حالا رو مانیتایز کنید. در غیر این صورت شاید بازه مانیتایزی شما 1.5 تا 2 برابر از لحاظ زمانی، هزینه و انرژی که بخواید بذارید طول بکشه. پس اگه دغدغه شروع کردن یوتیوب داشتید، هی تو ذهنتون هست کمالگرایی نمیذاش، نمیدونم ایده رو پیدا نمیکردید، جنگ بود میترسید اینترنت قطع بشه، الان فلفور مجبوری تو 6 ماه آینده شروع کنید. یعنی یا شروع میکنید یا خیلی دیرتر قراره شروع کنید به نتیجه برسید. و اگه الان شروع کنید احتمال خیلی زیاد، یعنی فرصت خیلی خوبیه که توی 6 ماه آینده تا بهمن امسال بتونید به درآمد برسید. چیز عجیب غریبی هم نیست و توی این شرایط ساده تر بتونید از یوتیوب درآمدزایی داشته باشید. نکته دومی که وجود داره این هستش که تمام این تغییرات از بهمن ماه اعمال میشه، نه از الان. و علاوه بر اینکه اون 6 ماه فرصت دارید که بخواید تغییر بدید، اگه شما کسی هستید که کانال مانیتایزی داره شما رو تحت تاثیر قرار نمیده، مگه اینکه از اون 4000 ساعت و 10 میلیون ویو هم کانالتون داره میاد پایینتر، که باز هم توی این کیس ها هم یوتیوب گفته ما 1 ماه به شما فرصت میدین تا بتونید کانال رو بهتر کنید. از این طریق داره جلوی کانال هایی که صرفا مانیتایزن و ویوی کمی دارن، مخاطبی ندارن و عملا یه محتوای شاید ضعیفی داره میسازه رو میگیره و فرصت میده به آدمایی که بخوان یه مسیر بهتری رو سپری کنن. نموداری که مانیتایز میشیم الان یه همچین نموداری هستش که من دوست دارم 2 تا نقطه رو اینجا تارگت کنیم. خب الان وقتی بخواید مانیتایز بشید میرسید به این نقطه اولیه، روی این خط باشید کانال شما مانیتایزه. ولی بعد از 20 اول فوریه 2027 نمودار شما میاد اینجا و دوباره تا اینجا میاد پایین. قدم اولش سخت‌تر شده. برای همین میگم هر چی شما زودتر بخواید شروع کنید زودتر میتونید به درآمد برسید. و نکته سوم،
نکته سوم تغییراتی هستش که یوتیوب داره توی شورت ویدیوها میده و چون شورت ویدیو درآمد خیلی شیرین‌تر و راحت‌تری رو دوباره برای یوتیوب داره و کانتنت کریشنش ساده‌تر هست، تمرکز محتوا رو میخواد ببره سمت شورت ویدیوها. من توصیه میکنم 100% اگه کسی هستید که الان میخواید یک کانال شورت ویدیو استارت بزنید یا حتی لایک ویدیو، الان بهترین فرصتی هستش که جلو ببرید، چون 6 ماه دیگه قرار خیلی سخت‌تر بشه. امیدوارم روزایی داشته باشیم که سر سفره خیلی درآمد دلاری باشه. تا قسمت‌های بعدی خلاق و پرانرژی باشید. خداحافظ.